و در برنامه‌های قبلم تکرار کردم. فقط این دو تلفنی که اعلام کردیم خواهش می‌کنیم تماس بگیریم و سوالات خودتون رو مطرح بکنین، چون تلفن‌های دیگه سازمان کارهای دیگه‌ای دارن و خواهش می‌کنم که اشغال نفرمایید. من دیگه مقدمه‌ای لازم نیست بگم، فقط میدونین که مسئله‌ای که همه جا واقعا شما چه به میهمانی برین چه با دوستاتون صحبت بکنین، حتما مسئله راهنمایی و رانندگی یکی از مسائلی که مورد بحثه. اینطور است نیسا؟ و من فکر میکنم که مهمترین مسئله‌ای که باید خواهش کنیم شما توضیح بفرمایید تفکیک ترافیک و راهنمایی و رانندگیه. اگر ممکنه اینو توضیح بفرمایید تا سوال‌ها رو ما آغاز کنیم. که ترافیک به طور کلی اساسش مبتنی بر 3 اصل: مهندسی ترافیک، آموزش و اجرای مقررات هست. و برای داشتن یک ترافیک خوب، یعنی رفت و آمد سریع و صحیح و سریع، می بایستی که این 3 اصل همگام با هم به فعالیت بپردازند تا ما بتونیم یک ترافیک مرتب و منظمی داشته باشیم. مهندسی ترافیک مشخص هست و معلوم، انجام کارهای مهندسی هست که در سازمان ترافیک شهرداری پیاده هست. عده‌ای از مهندسین مجرب و کارآزموده، متبحر، دارای درجه اجتهاد در کار خودشون، چه اونها که تمام وقت در خدمت شهرداری هستند و چه هیئتی رو که دعوت میشن از اساتید دانشگاه و غیره، امور مربوط به مهندسی ترافیک رو اداره میکنن. مسئله آموزش هم که یک مسئله خیلی مهم و قابل توجهی هست که میبایستی که از نظر معنای کلیش باید اگر عرض بکنم یا باید این مسئله در خانواده ها به طور کلی از ابتدای کودکی و بعد در دبستان ها و مدارس و دبیرستان ها به اطفال و بچه ها و جوان ها آموخته بشه و در رده های بالا هم در محیط اجتماعی افراد به هر حال این مسئله آموزش رانندگی می بایستی که به طور کلی به افراد تفهیم بشه. بله، پس منظور من این بودش تیمسار که قسمت ترافیک یک قسمت دیگه‌ای که جدا از اداره راهنمایی و رانندگی، آیا همینطوره؟ به طور مسلم. پس وظیفه دقیق راهنمایی و رانندگی وظیفه دقیق راهنمایی شق سوم مسئله ترافیک است و اون اجرای مقررات هست. این اجرای مقررات رو میبایستی که تقسیمش بکنیم به چند امر. یکی تنظیم عبور و مرور، جلوگیری از تصادفات، در صورت وقوع تصادف رسیدگی به تصادف، جریمه افرادی رو که متخلف هستند تحت عنوان اخذ جرائم، شماره گذاری وسایط نقلیه، معاینه وسایط نقلیه و بالاخره انجام آزمایشات رانندگی و صدور پروانه برای افراد متقاضی. بله. این مسئله خواهی نخواهی تفکیک این مطالب از هم به عقیده من برای مردم، اونایی رو که صبح اول وقت از خونه بیرون میان و چشمشون به چشم مأمور پلیس هست و مأمور پلیس رو در مقابلشون میبینن یه فرد با لباس اونیفرم، سر چهارراه‌ها با مأمور پلیس روبرو میشن، در مناطق مختلف با افسران پلیس و عوامل جمعی پلیس، در تصادفات با مأمور پلیس روبرو میشن، در مورد پرداخت جرائم با مأمور پلیس روبرو میشن، برای شماره گذاریشون با مأمور اونیفرم، برای انجام آزمایشات رانندگیشون به همین صورت با مأمورین پلیس روبرو میشن و به هر حال انتظار و توقعشون در کلیه معضلات مربوطه به ترافیک از مأمورین راهنمایی رانندگی هست. و ما هم به هر حال آماده، چون میبایستی که بین سازمان راهنمایی و رانندگی و سازمان ترافیک یک همگامی و همکاری کامل باشه تا این دو سازمان متفقاً با هم بتونن یک ترافیک خوب رو ارائه بدن. خب بسیاری از مسائل روشن شد که و راهنمایی رانندگی همونطور که فرمودین کارش چی هست و ترافیک کارش چی هست. الان من همکارمون منتصری
در واحد سیار رو میبینم که آماده هستش. اگر آماده هستین آقای منتصری، سوال یکی از پرسشگران رو مطرح بفرمایید، خواهش میکنم. سلام بر بینندگان عزیز، از واحد سیار با شما صحبت میکنم. اولین کسی رو که ما اینجا پیدا کردیم باید صحبت کنیم یه مسافر و یه آقای راننده تاکسی هستن و امیدواریم که سوال مثبت و خوبی داشته باشن و تیمسار باقر شهرستانی هم جواب قانع کننده به این همشهری عزیز و راننده محترم بدن. آقا شما مشکلی دارید؟ اگر اجازه میدید من بیام پایین. بفرمایید، ازتون خواهش میکنم بفرمایید پایین. سلام علیکم. من حسن غفاری، راننده تاکسی 3276. فقط مشکل ما این هست که قربان روزهای پنجشنبه و روزهای شنبه و روزهای بارونی خورده ترافیک ما مشکله. و سوال دیگه من این هست که برای مدارس یه اتوبوس‌هایی بیزارن که این ترافیک ها یه خورده راه حلش رو باز کنه. و برای ایستگاه تاکسی ها که من میخوام برم در ایستگاه تاکسی توقف کنم ببینم چند تا شخصی ایستاده، یا میخوام برم سوار کنم شخصی میگه هو تو چیکاره هستی که میخوای سوار کنی. و سابق ما یه کلاسی داشتیم که میرفتیم و اون کلاس الان یه کمی اونطوری که باید روش اجرا کنن اجرا نمیکنن که راننده تاکسی ها بدونن کجا سوار کنن، کجا پیاده کنن، دوبله نیستن مسافر پیاده سوار کنن. اگر این کار بشه ما خیلی ممنون هستیم. متشکرم. خیلی ممنون. خواهش میکنم. قربون شما برم. شبتون خوش. شما سوالی که متوجه شدیم. بله، عرض کنم که در مورد گوش خدمتتون تراکم ترافیک در روزهای پنجشنبه و شنبه سوال شد. میبایستی که عرض بکنم روزهای پنجشنبه معمولاً تعداد زیادی از سازمان‌های اداری تعطیل هستند. این تراکمی رو که آقای راننده عنوان کردند مربوط است به ساعات بین 11 تا 2 بعد از ظهر، یعنی اون زمانی رو که اونها که تعطیل هستند میان برای خرید به منطقه بازار و قسمت مرکزی شهر. اونایی رو که از شهرستان‌های اطراف میخوان به تهران بیان برای خریدشون، اون زمانی رو که حرکت کردن تقریباً حدود ساعت 11 و 10 و 11 میرسن به مرکز شهر. اغلب ساعات اداری حدود ساعت 12 تعطیل میشه، مدارس حدود ساعت 12 تعطیل میشه. تقارن پیدا میشه بین تعطیل مدارس، آمدن افراد از شهرستان‌ها برای خرید عرض کنم که مایحتاج هفتگی، بعضن چه از ساکنین مرکزی و چه از شهرهای اطراف. به این مناسبت برای اینکه این تراکم ایجاد نشه ما به این فکر بودیم که محدودیتی ایجاد بکنیم برای سایر وسایط نقلیه عمومی مثل اتوبوس، کامیون، حتی وانت هایی رو که در قسمت مرکزی شهر میان برای حمل بار و غیره، اینا رو محدود کردیم تا حدی این مشکل برطرف شد. در مورد روزهای شنبه مشکل از اونجا سرچشمه میگیره که اجازه حرکت کامیون ها از طرف پلیس راه در روزهای تعطیلی به کامیون ها داده نمیشه. در نتیجه کامیون ها حدود شب شنبه و نزدیکی های صبح حرکت میکنند، به طرف شهر میان، از نقاط مختلف اطراف وارد میشن، از جاده قم، از جاده ساوه، از این طرف از جاده قزوین و بالاخره وارد شهر میشن. اینا میبایستی که بیان حامل کالا هستند، به میادین وارد میشن و به هر حال کالای خودشون رو بایستی به مرکز شهر برسونن، یا عبوری هستند که میبایستی از این قسمت شهر عبور بکنن. آمدن این وسایط نقلیه برای تخلیه بار در میادین، تهیه وسایل مورد نیاز و یا مایحتاج مورد نیاز از طرف کسبه از طریق میادین و قسمت‌های جنوب شهر، نتیجهش این است که یک تراکم خیلی سنگینی به چشم میخوره که میبایستی با انتقال میادین به خارج از شهر که برنامه شهرداری هست و بالاخره تشکیل چند میدان در نقاط مختلف اطراف شهر، این مشکل برطرف میشه. راجع به مثل این که آموزش یک صحبتی میکردم راننده محترم تاکسی که قبلا آموزش هایی بوده، کلاس هایی میرفتن، ولی الان در مورد آموزش البته رانندگان متخلفین مربوط به عموم رانندگان متخلف بود در سابق که این کلاس رو قریبا هم تشکیل خواهیم داد. یعنی هر راننده متخلفی که
یک مرتکب خلاف، این تخلف عبور از چراغ قرمز، انحراف به چپ و تخلفی مشابه این تخلفات که ایجاد تراکم و تصادف میکرد، این راننده ها رو مجبور میکردند که برای مدت 1 هفته یا 10 روز در چند جلسه در کلاس های آموزشی شرکت بکنند که این کلاس ها رو قریبا ما مجددا تشکیل خواهیم داد. مدتی است که این کلاس ها تشکیل نشده، ولی لزوم تشکیل این کلاس ها برای ماها ضروری تشخیص داده شده است و ایجاب میکند که این کلاس ها رو تشکیل بدیم. چشم، این کلاس ها رو در آینده نزدیک تشکیل خواهیم داد. خب جوابشون امیدواریم که این راننده محترم تاکسی گرفته باشن. تیمسار شهرستانی مثل که یکی از تماشاگران ما علاقمند بودن با خودتون صحبت بکنن. یک سوالی داشتن. بفرمایید. تیمسار سلام عرض میکنم. هستم که مشکل من در مورد پرداخت این جریمه ها هست و این موردی بود که در مورد خود من اتفاق افتاده. جریانی بود که من توی پارکینگ بهجت آباد که ماشینم یه دفعه پارک کرده بودم، چون این پارکومترها در وسط بلوک‌های خط کشی شده قرار نداره و در گوشه ها قرار داره، دقیقاً مشخص نیست که این پول رو باید در پارکومتر سمت راست ریخت یا در پارکومتر سمت چپ. من پول رو ریختم و بعد که برگشتم متوجه شدم که جریمه شدم. البته اعتراض نکردم، جریمه رو پرداخت کردم و 6 ماه از این قضیه گذشت. مشکل دوم من از اینجا شروع میشه و اون این بود که ماشین من رو متوقف کردن به دلیل اینکه من پول رو پرداخت نکردم. من به این علت که کارم خیلی فوری بود رفتم اجرایات و پول رو پرداخت کردم و ماشینم رو برداشتم رفتم و الان 2 تا قبضش هر دو دارم و اون 2 قبض رو من بردم خودم اجرایات و اعتراض هم کردم. البته یه مقدار مشکلات بود و من دیدم که به صرف وقت چون نمیارزه دیگه دنبالش نگرفتم. البته دلیل تردید ندارم که این یه اشتباه بودی که رخ داده، یا از طرف بانکی که پول رو گرفته یا از طرف مأموری که اونجا بوده، ولی میخواستم ببینم که آیا حضرت علی ممکنه دستوری بفرمایید که دقت بیشتری در زمینه بشه که این در درجه اول وقت تلف نشه، چون حداقل نصف روز وقت ما توی اجرایات باید صرف بشه چون خیلی شلوغ هست. و نکته دومی که در مورد این پارکومترهای دستوری بفرمایید. خیلی متشکرم. فرمایش دیگه نیست. قربان محبت. من سوال جالبی فکر میکنم و بیشتر افرادی هم که تلفن زده بودن اینجا چنین سوالی داشتن. خواهش میکنم. بله. عرض کنم که در مورد خدمتتون پرداخت اخذ جرائم این اوراق در 2 نسخه تهیه میشه و بعضی از جرائم هست که پرداختش در بانک ها هست، بعضی از جرائم هست که پرداختش رو میبایستی طبق قانون در اجرایات بپردازند که اخیراً البته در مناطق مختلف راهنمایی هم این جرائم رو میگیرن. اگر چنین جریمه پرداخت شده به حق نمیبایستی که مجدداً ایجاد مزاحمت برای این شنونده و بیننده عزیز یا پرسش کننده باشه. به هر حال اگر چنین مطلبی هست اشتباه از طرف سازمان هست و اشتباه هم قابل برگشت. در زمینه پارکومتر فرمودید مربوط است به یک موضوع فنی که به طور مسلم این قسمتی رو که شما الان توجه دادید مورد توجه واقع خواهد شد و حتما مورد دقت و بازبینی قرار خواهد گرفت. بله. تشکر میکنیم. اگر مکالمه تلفنی، چون قبل از اینکه برنامه ما شروع بشه خیلی ها تلفن زدن و اصرار داشتن، گفتن ما نمیتونیم این تلفن‌ها رو بگیریم چون خیلی اشغال هستش، اگه ممکنه سوال ما رو مطرح بکنیم با صدای خودمون. من فکر می‌کنم اگر مکالمه تلفنی آماده است که ضبط شده پخش بفرمایید. بله. گوشی خدمت. خودمون مطرح کنیم که کنم. ما اهالی چهارراه حسابی، نامدار، اینها خیابان حسابی هستیم. بین تجریش رو به چهارراه حسابی یه طرفه کردن. هیچ تاکسی ما رو نمیاره. من که هممون ماشین که نداریم آقا. بخوام یه تاکسی سوار شیم یا خریدی داریم یا بیاییم یا بریم و راه هم به ما دوره. 20 تومن میگیره ما رو بیاره، 10 تومن میگیریم. اصلا میگیم چهارراه حسابی اصلا نمیاره. و هر جا من میرم و اهالی هم میری، حتی به پلیس راهنما من رجوع کردم، میگم باید بری اداره راهنمایی. من خودم بخوام برم اداره راهنمایی ببینه 1 روز باید برم. آیا انصاف تمام مدت یک طرفه اینجا باشه که این جمعیتی که ما هستیم و هم یه تیپی هستیم که واقعا کار روزمره خرید داریم؟ این درسته؟ بله. خیلی متشکرم میشم. بله. خواهش میکنم. موضوع یک طرفه کردن خیابان‌ها
یه مطلبی است که مورد بررسی و توجه قرار میگیره، پیشنهاداتی میشه در سازمان ترافیک، هیئتی نشستند و مورد توجه قرار دادند. قطعاً و به طور مسلم عللی داشته است که این خیابان حسابی رو یا این خیابان منطقی رو، چهارراه حسابی رو که عنوان کردند یک طرف عنوان کردند و بحثی نیست که مطلبی رو که خانم الان عنوان کردن این مطلب رو مورد توجه قرار خواهیم داد و مورد رو به سازمان ترافیک اعلام خواهم کرد. اطمینان داشته باشید چون ما همیشه در جهت شما و در راه رفاه شما قدم برخواهیم داشت و برمی‌داریم. حتما به این مطلب توجه خواهد شد. اگر راهی داشته باشه اطمینان داشته باشید مورد تجدید نظر قرار خواهد گرفت. بله تشکر میکنم. همکارامون آقای آخته و آقای نفیسیفر اینجا زحمت میکشن و تلفن ها رو جواب میدن. من سوال میکنم از آقای نفیسیفر، شما میست که مشغول هستین آقای نفیسیفر، خواهش میکنم ادامه بدین. آقای آخته شما سوالاتی که مطرح کردن لطفاً یکیشو بفرمایید. من مثلا میخوام سرما خوردم. بله. اگه اشتباه نکرده باشم جناب تیمسار استاد دانشگاه هستن. بله اینطوره تیمسار. بله مدرس هستم در بله. رشته لیسانس تدریس میکنم. دانشجویان تلفن کردن گفتن که با وجود اینکه میدونید وضع ترافیک به چه شکلی است، چرا به محض ورود به کلاس حضور غیاب میکنید؟ عرض کنم که بله خواهش میکنم. خب محبت دارن دانشجویان من و چشم این برنامه رو سعی خواهم کرد که معمولا در آخر کلاس حضور غیاب به عمل بیاد. بله. ولی معمولا این برنامه رو در اول کلاس من این حضور غیاب رو خیلی زیاد بهش توجه ندارم. اینو برنامه حضور غیاب رو معمولا آخر کلاس ملاک عمل قرار بله این هم سوالی بودش که دانشجویان میتون کردن. آقای نفیسیفر شما یکی از سوالاتی که مطرح کردن باهاتون خواهش میکنم بفرمایید. سوالات زیادی شده از طرف بینندگان ما در مورد پرداخت جرایم تخلفاتشون که به اجرایات در یک حوزه است در خیابان صنایعی و گفتن که اگر ترتیبی داده بشه که در مناطق دیگری از شهر بتونن جرایم بدن تسهیل میشه در امر رفت آمد. و بعد مسئله کمبود پارکینگ در سطح شهر به خصوص در مناطق مرکزی شهر مطرح کردن و زیاد بودن تعداد تابلوهای توقف ممنوع با توجه به قولی که راهنمای رانندگی داده بود در مورد برداشتن این تابلوها. بله ممنونم. خواهش میکنم. عرض کنم که موضوع پرداخت تخلفات به اجرایات دیگه حل شده، برای اینکه این در حدود شاید 2 هفته هست که این دستور به مناطق راهنمایی داده شد تا تمام مناطق 11 گانه راهنمایی علاوه بر اجرایات تخلفات قبول کنن. بله این اوراق تخلفات رو قبول بکنند و حتی در زمینه مفاسا حساب هم اقدام بکنند و فکر میکنم که دیگه نیازی نیست بر اینکه مراجعین به اداره اجرایات و سازمان اجرایات ما مراجعه کنند. اما در مورد کمبود پارکینگ در سطح شهر من در یه مصاحبه دیگه مطلب رو عرض کردم. شهرداری مقداری زمین رو در اختیار بخش خصوصی گذاشته و تسهیلاتی رو قائل شده است. استقبال زیادی نشده در این زمینه و الا به طور مسلم همین مطلبی رو که شما عنوان کردید من میدونم مشکلات مردم هست، به من هم مراجعه کردن. بعضی ها اون زمانی رو که هنوز تابلوهای راهنمایی در حد زیادی در سطح شهر دیده میشد، دانشجویی به من مراجعه کرد با ارائه برگ تخلف میگفت به من پارکینگ ارائه بکنید بعد منو جریمه بکنید. همونجا منو بر اون داشت تا پیشنهاد بکنم شاید بیش از 1000 خورده ای 1600 1700 تابلو توقف ممنوع رو با پیشنهاد سازمان راهنمایی و تصویب سازمان ترافیک اون جایی رو که ایجاب میکرد برداشتیم که مردم هم واقعا استقبال کردن. فکر میکنم برای فاصله هر تابلو رو اگر 15 متر حساب بکنید ما بیش از 20 کیلومتر پارکینگ به مردم دادیم. منتها بعضی از ساکنین منطقه از این موقعیت بهره برداری کردند، اتومبیلشون رو از ابتدا میارن اونجا در محل کسبشون پارک میکنن و تا پایان شب این اتومبیل شده است این محل شده است محل پارک اتومبیلشون و بعضا افرادی رو که میان برای انجام کارهای چند دقیقه‌ای با مشکل پارکینگ روبرو میشن، در حالی که اگر پارکینگ پس منظورتون پارکینگ موقت؟ بله به طور موقت اونجایی رو که بتونه یه شخص بیاد نیم ساعت یه رو 20 دقیقه بیسته کارشو انجام بده و بعد وسیله‌شو سوار شه و بره دنبال کارش. چطوری شما کنترل میکنید؟
این کنترل عرض کردم که ما خواستیم که این تسهیلات رو فراهم بله. بکنیم. این پس خود مردم همکاری بله. مردم هست که بله. میبایستی با ما همکاری بکنن. روی اعتماد بر مردم فعلا تا ایجاد پارکینگ برای عامه به طور کلی و یا به هر حال استقبال از طرف بخش خصوصی و یا سازمان هایی که آمادگی خودشون رو اعلام بکنن این زمین های شهرداری رو پارکینگ بکنند. تعداد زیادی شهرداری در مناطق مختلف شهر زمین ارائه کرد برای پارکینگ، ولی خب میبایستی که یه عده از افراد باشند حتی اعلام آمادگی کرد برای ایجاد تسهیلات براشون. تا زمانی که این پارکینگ ها آماده نشده این مناطق رو ما آماده کردیم برای مردم و الان هم احساس میکنم که اگر ایجاب بکنه سازمان ترافیک مشغول بررسی است، یه تعداد دیگه هم از تابلوهای اضافی رو برداره. الان مشخص نشده کدام تابلوها در کدام خیابان‌ها. ملاحظه بفرمایید ما یه تعداد خیابان‌ها رو مورد بررسی قرار دادیم. تابلو خیابان‌هایی رو که ایجاب میکرد تابلو نباشه میتونستیم تابلو توقف ممنوع شو برداشتیم. ولی خیابان‌هایی رو که ایجاب میکنه، میدونید لطمه به ترافیک ما میزنه، بایستی حتما تابلو باشه اونجا تا وسایط نقلیه نیان اونجا توقف کنن، راه باشه برای سایر وسایط نقلیه که بتونن با سرعت بیشتری حرکت بکنن. این تابلوها الان ضروری تشخیص داده شده هست. بله چشم آقای منتصری، خواهش میکنم باز هم میریم به واحد سیار در میدان ونک. خواهش میکنم. خیابون ونک از اینجا یه قسمتش یه طرف هست، یه قسمتش دو طرف هست و ما تقاضا داریم که این سر چهارراه شیراز که روزی 10 تا تصادف میشه یه چراغ قرمز بزنن و از خیابون پردیسو که یه چهارراه خیلی بزرگه و ترافیکش هم خیلی زیاده، روزی چند تا تصادف به عیناً همه میدونن، همه خیابون تصادفای شدید که منجر به کشته شدن میشه. اگه به امکان داره یه چراغ قرمز بزن و این خیابون ونک رو همش یک سره بکن. امیدوارم که اینطور بشه. تشکر میکنم. لطف شما زیاد. بله خواهش میکنم جواب بدید. این مطلب و مطالبی شبیه این که سرکار خانم الان عنوان فرمودن، اینها پیشنهاداتی مرتب میبایستی که از طرف متقاضیان برسه. سازمان ترافیک هم اینا رو مورد بررسی قرار میده و حتما بله گوشی خدمت. حتما با توجه به تعداد تصادفاتی رو که در اونجا شده در نصب چراغ راهنما یا تابلوهای لازم اقدام خواهد شد. من برای اینکه مطلب رو بیشتر حضورتون توضیح داده باشم، سازمان تصادفات ما تصادفات مناطق مختلف شهر رو روی نقشه همیشه میاره و همه ماهه فصلی این نقشه ها رو آماده میکنه. مثلا نقشه ای رو که من میتونم الان اینجا هست رو بهتون ارائه بکنم. بله اگر نقشه است مربوط به میدان شوش، تعداد تصادفاتی رو که در یک 3 ماهه اول سال بوده است روی این نقشه کاملا مشهود هست. یعنی پس از چند لحظه تماشاگران عزیز ما میبینن و برای شنوندگان عزیز رادیو 2 هم میگم که نقشه است که همونطوری که تیمسار اشاره کردن و توضیح خواهند داد. کلیه تصادفاتی رو که در این منطقه به وقوع پیوسته است روی این نقشه با علت تصادف اینجا مشخص هست و به این مناسبت من میتونم که عرض بکنم این نقشه رو با این برنامه ها ما عیناً به سازمان ترافیک خواهیم داد و سازمان ترافیک هست که دقیقاً روی این نقشه توجه میکنه، دقت میکنه، علل تصادف رو بهش توجه میکنه و راه حل هایی پیدا میکنه که موجبات تصادف رو تقلیل بده و این میزان تصادفات رو به حد اقل برسونه. بله تشکر میکنم. مثل اینکه یکی از تماشاگران عزیز میخوان با خودتون صحبت کنن. الو گوشی خدمتتون باشه. تیمسار سلام. با عرض تشکر از حضور جناب عالی می‌خواستم در مورد کوچه‌ای که 3 متریه این ماشینایی که میان اونجا توقف میکنن و پارک میکنن و شستشو انجام میدن در مورد ماشیناشون و نظر عبور و مرور آبرین اشکال تولید میکنه، این امکانی هستش که مانعی سر این کوچه‌ای که هست قرار بدن که ماشینا دیگه داخل کوچه نشن؟ تو کوچه‌ای که خب 3 متره و ماشینم که پارک میکنن نظر عبور و مرور آبری خیلی تولید اشکال داره. خیلی ممنون میشم دکترتون. من تمام کنم. اصولاً کوچه های کمتر از 6 متر بله
گوشی خدمتتون خواهش میکنم. میبخشید تیم شما میتونید صحبتاتون ادامه بدید. اصولاً کوچه های کمتر از 6 متر نمیتونن وسایط نقلیه درش توقف بکنن. اگر کسی میاد در این کوچه ها توقف میکنه، میدونید که عامل راهنمایی اینقدر نیست و اینقدر تعدادش زیاد نیست که کوچه های خصوصی و کوچه های کوچک رو برن کنترل بکنن. این بر خود ساکنین منطقه و خود محل هست که با خودشون توافق داشته باشند، همگام باشند، از توقف وسایط نقلیهشون در کوچه های اختصاصی و خصوصی خودداری بکنن. این خودشون هستند یا همون ساکنین منطقه هستند که اتومبیلشون رو میارن و جلو در منزلشون پارک میکنن و یا به شستشو میپردازن. و الا مقررات ما به هیچ وجه اجازه نمیده که کوچه کمتر از 6 متر رو وسایط نقلیه بتونن در اونجا توقف بکنن. بله، شما تابلوهایی هم در این کوچه ها نصب در بعضی از کوچه ها که بنبست هست، اگر تقاضایی بشود بر نصب تابلو بنبست، به طور مسلم در این کوچه ها تابلو بنبست ابتدای کوچه نصب خواهیم کرد و خب به طور مسلم این اتومبیلایی که داخل این کوچه میرن مربوط به همون ساکنین اون منطقه خواهند بود. چرا که اگر اتومبیل مربوط به افراد دیگری باشه، چون راه خروج ندارن، دیگه رفتنشون داخل این کوچه ها صحیح نیست. بله، تشکر میکنم. آقای آخته، شما مثل این که سوالی رو می‌خواستین مطرح بکنین. بله، خواهش میکنم. ما تلفن‌های متعددی داشتیم در مورد برخورد پلیس با مردم که مردم معتقد هستن برخورد بد هست و گروهی دیگه که معتقد هستن و میگن که شایعه هست که افسران از جریمه ها سهم به خصوصی برمیدارن. آیا مسئله صحت داره؟ بله. عرض کنم که به هیچ وجه صحیح نیست این مطلب. افسران برگ جریمه رو که صادر میکنند، وجه مورد جریمه به صندوق بانک پرداخت میشه. اینا حساب داره، دفتر داره و هر نوع مخارجی، اصلا نحوه خرج مشخص هست و هر نوع خرجی رو که میبایستی برای امر ترافیک بشود به دستور جناب شهردار پایتخت و با تصویب انجمن شهر هست. امکان چنین برنامه‌ای به طور کلی نیست. حالا اگر یه وقت ایجاب بکند که یه فعالیتی رو در سطح سازمانی ببینن، نه در تحت عنوان اخذ جریمه، یک موفقیتی رو در سطح سازمان از یک عامل راهنمایی دیده بشه و از طرف جناب شهردار مورد تقدیر و تأیید قرار بگیره، این یک امری است استثنایی. و الا موضوع سهمیه از اینکه یه افسر 10,000 تومان یا 5,000 تومان یا 2,000 تومان یه فردی رو جریمه بکنه یا افرادی رو جریمه بکنه یا یک روز موفق به دیدن 10 یا 15 متخلف بشه سهمی داشته باشه، اصولاً وارد نیست و نمیتونه. من نمیدونم این شایعات از کجا هست و از کجا سرچشمه گرفته. قبلا بوده تیمسار یا نبوده؟ این یه مسئله که اصولا نمیتونه یه همچین مطلبی. خودم البته یکی از دوستان به من میگفته حدود 6 ماه پیش 7 ماه پیش بود که میگفتن من از یک افسری سوال کردم و گفتن بله این برگای جریمه حقیقت نداره و نمیتونه حقیقت داشته باشه. از کردم که الان هم وجود نداره. نه اصلا از اول هم نبوده به این صورت. از کردم که این یک امری است کلیه مخارج با دستور آقای شهردار و تصویب انجمن شهر هست. ولی یک مسئله میونه حرفتون تیمسار، در جراید و در رادیو تلویزیون هم خبرش بود، نمیدونم چه موقع، ولی همین اخیراً گفته بودن که از محل اخذ جرائم خانه ساخته خواهد شد برای افسران. این موضوع کاملا فرق میکنه. البته این امکان داره موضوع خرید خانه به طور کلی حالا از محل اخذ جرایم، ولی نه اینکه این جریمه بره توی جیب خود همون افسری که جریمه اگر بوده است و اگر خونه خریداری شده، خونه های سازمانی هست نه برای افسران. امکان داره که از عوامل راهنمایی رانندگی یه تعدادی که در مرکز خدمت میکنند در خونه های مربوط به شهرداری بنشینند و اجاره پرداخت بکنند، مثل خونه های سازمانی که دولت برای کارمنداش داره. بله، پس نه. اگر خونه خریداری شده است، نه برای افسر راهنمایی و نه برای اینکه یه افسر راهنمایی بره اونجا مجانی بشینه و یا مالک این خونه ها باشه. بله. پس این درصدی داره که در یک صندوق ویژه‌ای برای تامین رفاه افسران به کار برده میشه. به طور کلی عرض کردم که به طور کلی هر برنامه‌ای به این صورت که بخواهد پیاده بشود با تصویب انجمن شهر، با پیشنهاد جناب شهردار و تصویب انجمن شهر انجام میشه. خب این مثلا روشن شد. همکارمون منتصری رو از واحد سیار منتظر نمیذاریم و میریم ببینیم چه سوالایی مطرح خواهد شد. پل تاج میله هایی گذاشته بودن که این حقیقتا ترافیک خیلی سنگین کرده بود و از طرف کانون
به حزب رستاخیز ملت ایران گزارشی داده شد و به اداره راهنمایی نوشته شد و خوشبختانه چند روز گذشته این میله ها را برداشته شدند و من از طرف خودم و اعضای کانون از تیمسار شهرستانی اظهار تشکر میکنم. و در عین حال باید بگویم که چون قرار بر این بود که دختران سپاهی دانش باز هم به همون جریمه ادامه ندن، ولی متاسفانه باز هم در پایتخت مردم آزاری میکنن. من از تیمسار میخوام که از این عمل که باعث ناراحتی مردم شده است جلوگیری به عمل آورد. تشکر میکنم. خیلی ممنون. بله متوجه شدین سوال. عرض کنم که اگر گوشی خوش بله. به خاطر داشته باشید حدود 1 ماه قبل یک نظرخواهی از عموم مردم شد در زمینه اون چرا که به نظرشون میرسه که به مشکل ترافیک کمک میکنه، یعنی به حل مشکل ترافیک کمک میکنه، برای ما عنوان بکنند و بنویسند. یه اوراقی پرسشنامه هایی هم منتشر شد که تعداد زیادی از ساکنین منطقه غرب تهران در مورد پل تاج و دستک هایی رو که در اونجا نصب شده بود مطالبی رو نوشته بودند که مورد بررسی قرار دادیم، وارد تشخیص داده شد و دستور هم داده شد بلافاصله دستک ها رو برداشتند و بعدالله این مشکل حل شد. یا انتهای خیابان تخت جمشید در سراح تخت جمشید که ملاحظه می‌فرمایید اخیراً برنامه‌ای در اونجا پیاده شده است که مشکل تراکم را هم در اونجا پیاده کردیم. این روی پیشنهاداتی بوده است که از ساکنین محترم پایتخت برای ما رسیده. این ما همیشه و همه وقت مترصد و منتظر پیشنهادات مردم هستیم. از لطف و محبت دوست عزیز هم تشکر میکنم و سپاسگزاری. ما جز وظیفه کاری نکردیم و امیدوار هستیم که بتونیم با همکاری و همگامی مردم این مشکل بزرگ رو که حل مسئله ترافیک هست از پیش پا برداریم و موفق به حلش بشیم. قبل از اینکه بریم یکی از مکالمات تلفنی رو گوش بدیم، بذار یه مسئله رو که مردم گله داشتن و میگفتن که بعضی از افسران محترم کمین میکنن و ما رو جریمه میکنن، این راجع به این مسئله چی میفهمید؟ عرض کنم این را هم من تصور میکنم دیگه امروز مصداق نخواهد داشت. امروز اگر شما توجه فرموده باشید حتی اشخاصی که مرتکب تخلف میشن اول و در رده یکم با بلندگو توجه و تذکر داده میشه، مخصوصا برای اونایی که مرتکب تخلف میشن. اون هم تخلفاتی رو جریمه میکنند افسران که فقط تخلفاتی است که ایجاد تراکم و تصادف میکنه. به این مناسبت هست که من میتونم عرض بکنم در پاسخ دوست عزیز ما که قبلا سوالی کردند که من یه قسمت از پاسخ ایشون رو هنوز جواب ندادم و در پاسخ به سوال جناب عالی بر این که کمین کردند در مورد دخترها که دیگه سپاهیان که به هیچ وجه در حال حاضر به اون صورت نیست و همونطور که ملاحظه می‌فرمایید اینا عامل راهنمایی هستند، نه عنوان مزاحمت به اون صورت که مردم توجه کردن و الان در حال حاضر دیگه این مطلب مصداق نداره. اما در مورد فرمایش شما میبایستی که یه مطلب رو توضیح بدم و اون این نیست که بعضی از رانندگان که خیلی در اقلیت هستند از این اگر اسمشو بذارید مساعدت پلیس اون بهره برداری رو که میبایستی به حق بکنن که راه باز باشه نکردن. من معذرت میخوام که نمیخوام بگم سوء استفاده کردن. بعضا میان کنار خیابان دوبله متوقف میشن. ما اگر راه رو دادیم دو طرف تابلوها رو برداشتیم وسایط نقلیه متوقف شدند، ملاحظه بفرمایید که از یه خیابون دو طرفش 2 تا 2 متر رو گرفتن، 4 متر از یه خیابون گرفته شده، در حالی که این وسایط نقلیه دیگه بتونن راه داشته باشن بیان برن. حالا اگر دوستان ما کم لطفی میکنند و میان متوقف میشن دوبله توقف میکنن، میبایستی انتظار داشته باشند که در قبال این تخلفی رو که کردند در مقابل خواسته اونایی رو که میخوان راهنمایی مرتب و منظمی داشته باشند و بتونند با سرعت بیشتری به محل کار خودشون برسند لااقل مورد بازخواست قرار بگیرن. تشکر میکنیم تیم سال. حالا با هم به یک مکالمه تلفنی گوش میکنیم. الو، این قسمت مربوط به راهنمایی رانندگی هست. ممکنه من فرهنگ سپاهی هستم. صدا رو اگه ممکنه بلندتر بکنه که ما هم بشنویم. گفتم که رفتار افسرای راهنمایی رانندگی نسبت به متخلفین باید بکنیم بعد بهبود بکنه که مردم حسن نیتی در این رو مدد بکنن.
راجع به رفتار در مورد رفتار عوامل راهنمایی من صحبتی نمیتونم بکنم. من فکر میکنم که این قضاوت عامه هست که میبایستی عنوان بشود که آیا رفتاری رو که ما داریم، میدونید اعمال قدرت قانونی اگر توأم با ادب و متانت باشد برای همه کس مورد قبوله و تصور میکنم عوامل راهنمایی الان این 1-2 ماهه این برنامه رو پیشی خودشون کردند و اگر با متخلفی هم روبرو میشن به این صورت باشون رفتار میکنند و جنبه دفاعی نداره. حالا اگر در بین عوامل 1-2 تایی هم پیدا بشود که روی گذشت زمان و روی درگیری‌های خدمتی کمی تندتر عمل کردند، اینا قابل حل هست، بهشون توجه میدیم و در برنامه‌های هفتگی و ماهانه‌ای رو که داریم به طور مسلم این موارد بازگو خواهد شد و امیدوار هستم روزی برسد که بین راننده و راهنما همیشه تفاهم کامل برقرار باشد که دیگه اصولا هیچ درگیری پیش نیاد. الو، گوشی خدمتتون. بله. بفرمایید. تمام. قربون 2 سوال از حضورتون داشتم و اون اینه که ما در یک کشور دموکراسی زندگی میکنیم و واقعا دموکراسی به نحو احسن اجرا میشه. متاسفانه عوامل راهنمایی رانندگی بدون توجه به این مسائل و به این نکات مردم رو جریمه میکنند و رفتارشون با مردم به قدری توهین آمیزه که نهایت نداره و اگر چراغ قرمز باشه که من کراراً اینو خودم دیدم، چراغ قرمز باشه اینها چون یک ماشینشون آرم راهنمایی رانندگی داره رد میشن از چراغ قرمز و اگرم معترض باشه میگن که ما مربوط هستیم به راهنمایی رانندگی، هیچ کس نمیتونه حرفی بزنه و اگر میخوان جریمه‌ای بکنن اگر باز معترض باشیم هیچ گونه گوش نمیدن و هیچ گوش شنوایی وجود نداره که در اون لحظه ما توضیح بدیم به چه جهت جریمه میخوایم بشیم. و دومی سوالم اینه که هر وقت که تصادفی پیش میاد در شهر ما متاسفانه افسران یعنی کاردان فنی به قدری دیر به محل حادثه میرسند که من فکر میکنم اون کسی که تصادف کرده یا اون مصدوم یا هر کسی که مقصر باشه اونا ترجیح میدن که برن و اصلا نمونن اونجا و وقتشون بیشتر از اون از بین نبرن. چرا توجهی به این نکات نمیشه؟ من معتقدم که شما دستور بدین حداقل به این مسائل خیلی توجه بیشتری بکنن، به خصوص در اون موردی که خدمتتون عرض کردم افسران راهنمایی رانندگی به طور کلی عواملش هیچ گونه فکر شخصیت همشهری ها رو نمی کنن، حالا میخواد خانوم باشه میخواد آقا باشه با همون لحنی که باید صحبت بکنن و توهین‌آمیز هست مواجه میشیم. خیلی متشکر میشم. بله باز هم دوباره مسئله رفتار عوامل راهنمایی عنوان شد. گوشی خدمت. بله. در 2 قسمت، یکی رفتارشون همون مطلبی بود که قبلا مطرح بود. امیدوار هستم به قدری روابط بین ما بین سازمان راهنمایی و مردم حسنه باشد و به قدری روابط خوب که دیگه اصولا مطلبی پیش نیاد بر اینکه درگیری بین راننده و راهنما باشد. و اما در زمینه مطلبی رو که خانم فرمودند که بی جهت جریمه میکنند، این عامل راهنمایی یه مقرراتی براش وضع شده است که روی اون مقررات اگر فرد مثلا فکر بکنید که از چراغ قرمز عبور کرد یا انحراف به چپ داشت و یا توقف دوبله داشت، توقعش این است که افسر راهنمایی شاید تا حد امکان اغماض بکنه، چشم‌پوشی بکنه. بعضی از این افسران هم که بعضاً مورد بازخواست فرماندهان خودشون قرار میگیرند، میبایستی راه رو برای تمام مردم باز بکنند. زندگی ما یک زندگی اجتماعی هست، راه و منطقه فقط مربوط به یک فرد نیست. امکان داره به این مناسبت، چون همونطوری که قبلا عرض کردم پولش که تو جیب مأمور نمیره که این پول یک جریمه مربوط است به یک سازمان مجهزی که این به حساب مربوط به خودش منتقل میشه و بنابراین افسر نه باید این مطلب رو اذعان کرد و قبول کرد که اگر چنانچه فرد مرتکب تخلف نشده باشد این افسر از انصاف دوره که بیاد جریمه بکنه. عقده‌ای هم من فکر نمی کنم باشه که افسر بیاد فردی رو بی جهت و بی دلیل جریمه بکنه. جریمه کردن حتما فرد مرتکب تخلف هست، شاید از نظر خودش مرتکب تخلف نباشه و شاید از نظر خودش
نه تیمسار، منظور ایرادی تماشاگران عزیز ما و شنوندگان عزیز بیشتر این بود که حالت رفتار این افسران، رفتارشون رو که چشم مثلا یک نفر قبول میکنه که متخلفه، حالت رفتاری که میان جریمه میکنن به طور مسلم این رو ازشون خواستیم. امیدوار هستم به همون صورتی باشد که در کشورهای دیگر هم کشورهای مترقی هم عمل میشه. البته اگه مردم هم همکاری به طور مسلم، ولی خب میبایستی که این برنامه دو جانبه باشه. دقیقاً. تشکر میکنیم. باز هم به واحد سیار میریم که من یه مطلب دیگر رو هم در میکنم. مورد پرسش این خانم عرض بکنم. در مورد تصادفات بود. تصادفات متاسفانه در سطح شهر ما زیاد هست و اون هم شاید روی بی‌توجهی. اینقدر بعضی از راننده ها تأمین ندارند که بتونن وقتی که میان به چراغ راهنما میرسند، چراغ در حالی که برای اونا سبز هست و میبایستی که از منطقه عبور بکنن، یا یه مرتبه یه آبر میاد جلوش که در حالی که حق برای اون آبر نبوده است، یا فرد راننده دیگری از طرف مخالف میاد در حالی که چراغ قرمز هست میخواد عبور بکنه در اونجا و ایجاد تصادف میکنه. به این مناسبت هست که تصادف در سطح شهرمان زیاده. عوامل رسیدگی به تصادفات هم در مناطق تعدادشون محدود هست. اگر یه تصادف در یک منطقه میشه، میبایستی که به اون تصادف رسیدگی بشه، مخصوصا که اگر تصادف منجر به جرح یا منجر به فوت باشه، این مستلزم یک تشریفاتی است برای اینکه این افسر برسه، افسر تصادفات در یک منطقه و اون تصادف رو رسیدگی کنه. برای رسیدگی به منطقه بعدی مستلزم زمان هست که این زمان رو خواهی نخواهی تحملش برای طرفین تصادف که معمولاً و بعضاً ممکن است که ایجاد ناراحتی هم براشون شده باشه، خیلی خیلی تحملش شاق هست. امیدوار هستم با توجه به مقررات راهنمایی رانندگی که اگر رانندگان عزیز توجه بیشتری به این مطالب داشته باشند، امکان تصادفات هم کمتر خواهد بود و تصادفات هم در سطح شهر به حد اقل تقلیل پیدا خواهد کرد. اصلا موردی پیش نیاد که نیازی باشد به وجود افسر کارشناس و افسر تصادفات تا برن در منطقه و تصادفات رو ببینن. ما هم آرزو می‌کنیم و امیدواریم تیمسار مطلبی خاصی بود. نه، می‌خواستم همین مطلب رو عرض بکنم که این را هم ما به خاطر داریم و به توجه خواهیم داشت. افسران تصادفات رو در سطح شهر اضافه خواهیم کرد تا انشاءالله نظر خانم هم تامین شده. ما هم امیدواریم. خواهش می‌کنیم باز هم به واحد سیار می‌ریم تا همکارمون منتصری از اونجا گزارش بده. بفرمایید شما سوالتون رو. گرش شب اومدیم ماشین خودمون افسر راهنمایی ما رو خوابونده، 150 جریمه کرده، گواهینامه ما رو گرفته، ماشینم خوابونده پارکینگ، قبض پارکینگ هم برده. در روز دنبال ماشین خودمون تا جاسم پیدا کردیم ماشین. این یعنی خوابوندن یعنی چی؟ جریمه کردن یعنی چی؟ یعنی این ما تشریح کنیم برای ما بدونیم چه امیدوارم که جناب تیمسار جواب بله. تشکر میکنم. خواهش میکنم تیمسار. در مورد متوقف کردن ماشین ایشون، به طور مسلم اتومبیلشون عیب و نقص فنی داشته است که به خاطر برطرف کردن عیب و نقص فنی اتومبیلشون متوقف شده، ولی خب خودشون اعتراف دارند که انحراف به چپ کردن. متاسفانه تصادفات در سطح شهر ما با آماری رو که من دارم میتونم اینجا بهتون عرض بکنم که قسمت اعظم تصادفات که 29.7% تصادفات رو تشکیل میده مربوط است به همین انحراف به چپ ها و تغییر مسیر ناگهانی وسایط نقلیه هست که الان روی اسلاید ملاحظه میفرمایید. اینجا خدمتون هست، ملاحظه بفرمایید که راننده تاکسی یک مرتبه و بی جهت منحرف به سمت چپ شده است، در حالی که وسیله نقلیه بعدی برای جلوگیری از تصادف مجبور شده از منتهی الیه از منطقه مرکزی خط خودش حتی به سمت چپ هم منحرف بشود. این انحراف به چپ ها هست و این عبور از چراغ قرمز ها هست، این عدم رعایت فاصله ها هست و این عدم توجه ها هست که ایجاد تصادفاتی رو میکنه، تصادفاتی که بعضن عواقب وخیمی هم داره که متاسفانه بعضن به نقص عضو یا شکستگی استخوان ها و یا منجر به فوت میشه. امیدوار هستم دوست عزیز ما هم توجه به این مطلب داشته باشند، در رانندگی رعایت مقررات رو بکنند. بله تشکر میکنم. نامه‌ای یکی از
دوستانمون نوشته بود وقتی متوجه شده بود که شما تشریف میارین، نوشتن که بنده و گروهی از مردم تهران می‌خوایم بدانیم که چرا اکثر و یا تمام چراغ‌های راهنمایی، البته تمامش که کمی غلوف کردن، اینقدر کم نور هستن که روزها اصلا چراغ قرمز رو با سبز نمیشه تشخیص داد. اگه ممکنه لطفاً توضیح بفرمایید. این رو یه مرتبه دیگه هم مطرح بود. ما در تعویض چراغ‌ها و تهیه چراغ‌های جدید اقدام کردیم که امیدوار هستم به زودی موفق بشیم. این یه مقدار مربوط است به گرد و خاکی رو که بعضا در مدت 24 ساعت یا دودی رو که در سطح خیابان‌ها هست و با اینکه عوامل مربوط به چراغ‌ها مرتب در تمیز کردن این چراغ‌ها مبادرت میکنند و تمیز میکنند چراغ‌ها رو، مع الوصف همینطوری که میفرمایید امیدوار هستم با تعویض این چراغ‌ها این نقیصه هم به طور کلی برطرف خب ما هم امیدواریم. عده زیادی سوال کردن که پل سید خندان کی افتتاح میشه تیمسار؟ این مربوط است به، میدونید که اون کنتراتچی که میبایستی این پل رو تا اول مهر ماه تحویل میداد، چون خیلی الان در فعالیت هستند و امیدوار هستیم که تا شب عید این پل تحویل بشه. البته اگر باز بدقولی از طرف مقاطع کار و کنتراتچی نشه. همکارمون آخته یکی از تماشاگران عزیز ما رو به من داد که مطرح کرده بودن، الان چون خودشون آقای آخته با تلفن صحبت میکنن من مطرح میکنم، راجع به طول مدت آزمایش رانندگی بودش. اینو اگه ممکنه توضیح بفرمایید. که آزمایش رانندگی با تسهیلاتی که در چند قبل فراهم شد و موضوع محدودیتی که برای اونایی که گواهینامه خدمت وظیفه را انجام نداده بودند از بین رفت، متقاضی در حد کمال و تعدادش به قدری بود که روزی تا به 4000 و 5000 متقاضی رسید. با اینکه در مناطق مختلف راهنمایی هم آزمایش رانندگی انجام میشه، ولی تعداد متقاضی به قدری بود که بعضن اینا اگر در آزمایش رده یکمشون قبول نمی‌شدند، برنامه بعدیشون به 4 ماه و 5 ماه و 6 ماه بعد موکول میشد. ما برای رفع این نقیصه اقدام کردیم و سالن‌های متعدد آزمایش رو آماده کردیم و همونطور که در جراید ملاحظه فرمودید این مدت رو برای متقاضیانی رو که از اول آذر ماه تقاضا کردند به 1 ماه تقلیل دادیم و امیدوار هستم تا نزدیک عید این مدت به 15 روز تقلیل پیدا بود. بله تشکر میکنم. راستی تیمسار راجع به موضوع پرداخت مالیات برای وسایط نقلیه یکی از دوستان عزیز سوال کرده و جرامی که به اون تعلق میگیره چیه که عموما از این برنامه ناراحت هستن؟ اگه ممکنه توضیحاتی در این مورد موضوع پرداخت مالیات خب میدونید برای هر کدوم از وسایط نقلیه‌ای رو که در مرکز و در پایتخت شماره میشن مبلغی رو میبایستی سالانه به عنوان مالیات بپردازند. ولی در اون آیین‌نامه مربوطش تصریح شده است اشخاصی رو که در موعد مقرر اون زمانی رو که براشون در نظر گرفتند جریمه مالیات خودشون رو پرداخت نکنند 1000 ریال جریمه خواهند شد. البته من میبایستی که این مطلب رو عرض بکنم از جناب شهردار ضمن گزارشی استدعا شد و مورد موافقتشون قرار گرفت که اجازه بدند اشخاصی رو که تا آخر آذر ماه حاضر به پرداخت مالیات خودشون باشند در هر کدوم از سری‌های اتومبیل از الف تا ی اون جریمه مورد نظر بخشوده بشه و مورد موافقت ایشون قرار گرفت. من فکر می‌کنم که خب و میتونم عرض بکنم که تا آخر آذر ماه هر کس مراجعه بکنه برای پرداخت این مالیاتش از این جریمه معاف خواهد. تا آخر آذر ماه. تا آخر آذر. بله. تشکر می‌کنیم. اگر واحد سیار ما آماده هستن میتونیم بریم و ببینیم آقای منتصری چه گزارشی داره. یه خانم محترم اینجا تشریف دارم و سوال دارم، بفرمایید خواهش می‌کنم. جناب آقای تیمسار خدمتتون سلام عرض می‌کنم. من یه سوالی ازتون داشتم در مورد فروشگاه‌های زنجیره بزرگ و کوروشی که پشت از سر هم می‌سازن ولی هیچ گونه فکری در مورد پارکینگ‌های اون نمی‌کنن و فکر کنم بزرگترین مشکل ترافیک همین باشه. مثلا فروشگاه کوروشی که در میدان ولیعهد وجود داره، بنده وقتی میخوام خرید کنم از این فروشگاه خودم که میرم فروشگاه شوهرم مجبور انقدر دور میدان ولیعهد رو بزنه تا من خریدم کنم، چون واقعا نه جای پارک نه پارکینگ، همه پارکینگ ممنوعه. یا همینطور فروشگاه بزرگی که در چاره پهلوی وجود داره، من فکر میکنم بیشتر شروع ترافیک از همین به همین دلیل باشه.
و ازتون استدعا میکنم وقتی این فروشگاه که میخوام بسازن مسئولین محترم از این امر ازشون خواهش کنن که اول جواز پارکینگ از اینها بخوان. من فکر کنم که یک قسمت بزرگی از مشکل ترافیک حل میشه. و دومین سوال من در مورد بعضی از افسرهای موتور سوارتونه که واقعا رفتار خوبی با راننده ها ندارن و ازتون استدعا میکنم که تذکری به اونها بدین. خیلی ممنون میشم ازتون. امیدوارم که تیمسار جواب شما رو بده. خیلی ممنون تیمسار. شب در مورد پارکینگ فروشگاه ها کاملا بجاست و مطلبی رو که عنوان فرمودید کاملا بجاست. حتما این مطلب رو حتی به سازمان های زیرربط خودش به شهرداری منعکس خواهم کرد و خواهیم خواست که در آینده برای حتی هر ساختمانی که الان در حال حاضر هم میدونید شهرداری اخیراً این فکر رو کرده، برای هر کدوم از این ساختمان ها و برای هر کدوم از این فروشگاه ها قبلا پارکینگ بخواهند تا اجازه افتتاحش داده بشه. در مورد رفتار افسران یکی دو مورد دیگه هم سوال شد. چشم، این مطلب رو در جلسات هفتگی و ماهانه مورد توجه قرار خواهیم داد و مورد نظر خواهد بود. بله تشکر میکنم تیمسار. الان گوشی خدمتتون. الان از مرکز تلفن به من اطلاع دادن که خواهش کنم که شماره‌های دیگه سازمان رو اشغال نفرمایید چون اونها کارهای دیگه‌ای دارن و همین دو شماره که اعلام کردیم خدمتتون 2920 87 و 2920 88 و زمانمون هم داره به پایان میرسه. البته ما این قول رو به شما میدیم کسانی که تلفن کردن اینجا و سوالات خودشونو پیشنهادات خودشونو دادن به همکارامون و با تلفن یا نامه، ما بقیه رو علاوه بر این که باز هم از تیمسار شهرستانی خواهش میکنیم که در برنامه‌های بعد باز هم شرکت کنن، باز هم اینها رو میاریم خدمت خودشون که رسیدگی بفرمایند و جواب داده بشه. راجع به یک مسئله خیلی شما نامه نوشتین به ما و خیلی تلفن کردین که در مورد قیمت‌ها سوال کردین که ما با مسئول اتاق اصناف پایتخت صحبت می‌کنیم. البته شما نامه‌ای که میفرستین برای ما و مسئولانو میخواین که ما بیاریم اینجا دعوت کنیم ازشون و در مقابل شما قرار بگیرن، ما این کار رو میکنیم. البته اونها هم باید همکاری داشته باشن و تشریف بیارن. الان من امیدوارم که آقای رحیمی رئیس اتاق اصناف پایتخت در منزل باشن. من به مرکز تلفن بگم که ببینم میتونم با ایشون صحبت بکنم که دعوت ما رو قبول بکنن، چون نامه‌های زیادی به ما رسیده بود و تلفن‌های زیادی در دادن. الو، لطف می‌فرمایید تلفن منزل آقای رحیمی رئیس اتاق اصناف پایتخت رو به من بدین؟ متشکرم. بله تا این وقت. الو آقای رحیمی؟ بله. الو بله ما منتظر میمونیم تا بله. الو آقای رحیمی بفرمایید سوال دارید مطلب سوال دارید مطلب آقا من میخواستم داد تا شرستان جذب گذاشته بشه یک نفر جریمه میشه. این قبل جریمه رو میذارن روی شیشه ماشین یا باد یا طوفانی از بین میره. بعد مدتی طول میکشه پلیس جلوی جریمه کننده رو نمیگیره. گذشت از طول کشیده نزدیک 9 ماه. اینو خلاصه در بگید چون کسان دیگه هم پشت خط هستن. خب مشکل شما چیه؟ چه مسئله‌ایه؟ میشه 3 برابر. خب ولی ما وقتی شما متوجه شدین سوالو؟ بله خواهش میکنم. الو بله بله الو گوشی خدمتتون خواهش میکنم. بله میفرمایید. در مورد جریمه این آقا سوال فرمودن. الو گوشی خدمتتون. اصولاً طبق قانون اخذ جرائم اشخاصی رو که ظرف مدت 15 روز برگ تخلف خودشون رو مراجعه کنند به بانک ها و یا به سازمان اجراییات پرداخت بکنن جریمهشون رو به همون میزانی رو که در برگ جریمه ذکر شده است میبایستی جریمهشون رو پرداخت کنن. اما اگر این مدت بگذره تا مدت 6 ماه این به 2 برابر افزایش پیدا میکنه و بعد از 6 ماه دیگه دادگاه هست که تکلیف ایشون رو معلوم میکنه. اگر البته این برگ جریمه الصاق شده باشد یا تسلیم طرف شده باشد. ولی اگر این برگ جریمه تسلیم نشده باشد پیوست برگ اصلی باشه مثل یه راننده‌ای که مرتکب تخلفی شده است
برگ خلاف براش نوشتن، چون اون برگ بهش تسلیم نشده 2 برگ رو عیناً به اجرایات میفرستن و دادگاه چنین شخصی رو که از صدور برگ جریمه بی اطلاع هست فقط هم اون جریمه اصلی رو دربارش پیاده خواهد کرد. تشکر میکنیم. الو، منزل آقای رحیمی، رئیس اتاق اصناف پایتخت اونجا. من طاهری هستم خانم، از تلویزیون تلفن میکنم، سلام عرض میکنم. آقای رحیمی تشریف دارن؟ میتونم صحبت کنم باشون؟ خواهش میکنم. الو آقای رحیمی، من الان از برنامه ارتباط مستقیم که نمیدونم الان شما تلویزیونتون رو گرفتین، این برنامه رو میبینین یا نه؟ بله، همینطور که می‌بینید در خدمت تیمسار شهرستانی هستیم، در مورد امور راهنمایی رانندگی صحبت می‌کنیم. من اعلام کردم، حتما خودتونم شنیدین و دیدین که مردم واقعا چقدر به ما نامه نوشتن در طول هفته و هفته‌های قبل که ما خواهش کنیم از شما تشریف بیارین. من خواستم با توجه به اینکه برنامه ما 2 هفته یک بار هستش، برای 2 هفته آینده یعنی 18 آذر ماه فکر می‌کنم بشه، آیا شما قبول می‌کنین که تشریف بیارین اینجا و مقابل مردم قرار بگیریم و به سوالات این همشهریان عزیز پاسخ بدین؟ خیلی متشکرم از اینکه این پیشنهاد رو فرمودید. حتما برای اینکه واقعا مشکلاتی اگر هست یا پیشنهاداتی از طرف مردم بیام و در اختیارتون هستم. پس شما به عنوان رئیس اتاق اصناف پایتخت 2 هفته آینده مهمان این برنامه خواهید بود. انشالله. خب الان شما سوالی در مورد راهنمایی رانندگی از تیمسار شهرستانی دارید؟ تیمسار خیلی متشکرم که واقعا روشن فرمودن خیلی مسائل رو. بله. فقط در مورد پارکینگ مطالبی فرمودن که خواستم به اطلاعشون برسونید که اتاق اصناف هم هماهنگ با اتحادیه پارکینگ دارا و تعمیرگاه ها مذاکراتی کرده و قرار هست پیشنهادات زیادی هم دادن برای ایجاد پارکینگ که البته باید با همکاری شهرداری پایتخت و همکاری تیمسار بتوانیم از طریق بخش خصوصی واقعا سرمایه‌گذاری بشه و در نقاط مختلف پارکینگ بسازیم. بله. اتاق اصناف هم آمادگی داره برای این مهم. تشکر میکنم آقای رحیمی، امیدواریم 2 هفته دیگه در خدمت شما باشیم و مردم هم سوالاشون رو بکنن و شما هم جوابگو باشید. خیلی تشکر میکنم ازتون. متشکرم. بله. بله. راجب الو گوشی خدمتتون، ما چقدر وقت داریم؟ بله وقت تمومه. بله وقت تمومه. الان همکارانمون در اخبار تلویزیون 2 آماده هستن که خبرها رو به اطلاع مردم برسونن. فقط اگر نیم دقیقه شما توصیه‌ای دارید به مردم میتونین. من فقط میتونم از مردم استدعا بکنم با عوامل راهنمایی رانندگی همگام باشند. رانندگی صحیح و سالم، راهنمایی درست میتواند موجبات موفقیت در امر ترافیک رو فراهم بکند و بس. از شما میخوایم که با ما همکاری کنید، در امر ترافیک رعایت مقررات راهنمایی رانندگی رو بفرمایید. ما هم آماده هستیم در راهنمایی شما برای یک ترافیک خوب. تشکر میکنم از شما و تشکر میکنم از شما شنوندگان عزیز رادیو 2 و بینندگان ارجمند تلویزیون 2. ما از شما واقعا خجالت هستیم که برنامه‌مون خیلی وقتش کمه و سوالهای شما بسیار، ولی سعی میکنیم برنامه رو ساعتشو زیادتر بکنیم، صحبت‌های در جریان با مسئولان که این برنامه رو کمی طولانی‌تر بکنیم و همینطور با توجه به استقبال شما خواهش میکنیم بازم از تیمسار شهرستانی که تشریف بیارن و در مقابل مردم قرار بگیرن و باز هم پاسخگو باشن به سوالات. با عرض تشکر از شما تیمسار و از شما مردم که واقعا لطف دارین به برنامه ما و سوالات خودتون رو مطرح میکنین، با تلفن ما رو تشویق میکنین، ولی بدونین که ما مسئولانی که شما میخواید ما باشون تماس میگیریم. این بستگی به خود مسئولان داره که به این برنامه بیان که ما هم امیدواریم. با عرض تشکر شب بخیر میگم تا برنامه بعد که با آقای رحیمی خواهد بود، رئیس اتاق اصناف پایتخت.